بریم با هم دیگه در مورد مبحث لایو و اکسترکت در بخش کانکشن ها توی دیتا سورس صحبت بکنیم. من امیر هنرمند هستم. تو این ویدیو قراره در مورد لایو و اکسترکت صحبت کنیم، ببینیم کدومش رو چه زمانی باید استفاده بکنیم و ببینیم چجوری میتونیم یک فایل اکسترکت تولید بکنیم از نرم افزار تبلو دسکتاپ که این فایل رو ما میتونیم ببریم سمت سرور و یک اسکیجولی براش قرار بدیم که سر یک پریود زمانی خود تبلو سرور وصل میشه به کانکشنش. حالا میتونه سیکوئل باشه، البته اگر اکسل باشه یا فایل هایی مثل اکسل باشه حتما باید توی شیپ فولدری که قبلا برای تبلو سرور تعریف شده قرار بدید که اجازه بروزرسانی ها رو بهتون بده، ولا ارور بهتون میده و بروزرسانیاتون رو انجام نمیده. به صورت کلی وقتی که شما رو کانکشنتون رو لایوه روی حالت خود اکسل که به دردتون نمیخوره، لایو هم میره سمت دیتابیس ها که میتونن ریل تایم بهتون اون دیتا و تغییرات رو بدن. توی بخش ویژوالیزیشن میگیم که اون بخش دو تا حالت داری، یا به صورت این بروزرسانی یا به صورت فول هستش یا به صورت اینکریمنتال رفرش باید باشه. اینجا تو بخش به صورت کلی روی لایو که به صورت زنده است، ولی خب رو فایل اکسل که لایو معنی نمیده. وقتی شما حجم اطلاعاتتون زیاد باشه و سرعت لود اطلاعاتتون توی داشبورد و توی استفاده توی نرم افزار تبلو دسکتاپ پایین میاد، باید برید سمت اکسترکت کردن. یک الگوریتمی پشت ذخیره سازی و فشرده سازی این مورد وجود داره، فشرده سازی فایل وجود داره که تبلو این رو براتون انجام میده. شما فقط کافیه اینجا اکسترکت رو بزنید، به محضی که میزنید یک کپی با پسوند دات هایپر میسازه. اما کجا؟ به محضی که میخواید برید رو شیت یک مسیر رو از شما میپرسه. نگاه کنید order sample supersuit dot hyper که این هایپر رو میبرید سمت سرور و این قابلیت رو داره که به روزرسانی ها رو براتون انجام بده خود سرور. به محضی که من سیو بکنم میره سمت این که دیگه به صورت کلی از حالت لایو خارج میشه و میره رو حالت اکسترکت، روز و ساعتش رو میزنه که شما بدونید چه زمانی این اکسترکت و این هایپر شما به روز شده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش